درود بر شما بینندگان گرامی شبکه جهانی پارس. من لیلا هاشمیان هستم و در این ساعت با مشروع خبرهایی از ایران و سایر نقاط جهان در خدمت شما عزیزان خواهم بود. امروز چهارشنبه 25 اکتبر 2023 میلادی برابر است با 3 آبان ماه سال 1402 خورشیدی. ارتش اسرائیل بامداد امروز چهارشنبه 3 آبان ماه در حمله خود به مواضع حماس، سایت‌ها و تونل‌های زیرزمینی این گروه شبه نظامی را هدف قرار داد. در همین حال ارتش و شینبت آژانس امنیت اسرائیل در بیانیه مشترکی اعلام کردند که در پی یک حمله هوایی به نوار غزه تیسیر مبشر فرمانده گردان خان یونس حماس کشته شد. در این بیانیه به شخصی نزدیک به محمد دیف فرمانده شاخه نظامی حماس معرفی شد. در همین حال خبرنگارانی که به اسرائیل اعزام شدند گزارش دادند که دست کم 5 سایت موشکی گروه شبه نظامی حزب الله در جنوب لبنان هدف قرار گرفت. به گفته او تنش‌ها در مرز لبنان در شرایطی ادامه دارد که رهبران حزب الله لبنان، حماس و جهاد اسلامی اولین نشست خود را از زمان آغاز جنگ در روز 15 مهر ماه در بیروت پایتخت لبنان برگزار کردند. در خبر دیگر ارتش اسرائیل اعلام کرد که جت‌های این کشور بامداد امروز چهارشنبه زیرساخت‌های ارتش سوریه و خمپاراندازهای آن را در واکنش به پرتاب موشک از سوریه به سمت اسرائیل مورد حمله قرار دادند. رسانه‌های رسمی سوریه هم امروز چهارشنبه اعلام کردند که در پی حمله هوایی اسرائیل به استان درعا در جنوب آن کشور 8 سرباز سوری کشته و 7 تن دیگر زخمی شدند. و سوی دیگر در پی انتقاد شدید و واکنش تند دولت اسرائیل به اظهارات شب گذشته آنتونیو گوترش دبیرکل سازمان ملل، او با شرکت در یک نشست خبری در مورد گفته‌هایش توضیح داد. او گفت که از برداشت‌های نادرست که از سخنانش شده شوکه شده است. او به خبرنگاران گفت این برداشت‌ها به گونه ای است که گویی ترورهای حماس را توجیه می‌کند و افزود این خلاف واقعیت است و موضوع برعکس بوده است. گوترش گفت اقدامات وحشتناک و بی‌سابقه 7 اکتبر حماس در اسرائیل را بدون قید و شرط به عنوان ترور محکوم می کند. دبیرکل سازمان ملل تاکید کرد که هیچ چیزی نمی تواند کشتن، مجروح کردن و ربودن عمدی غیر نظامیان یا پرتاب موشک به اهداف غیر نظامی را توجیه کند و افزود که در واقع وی از مصیبت مردم فلسطین صحبت کرده بود. آتنا دائمی، فعال مدنی و سیاسی، در صفحه اینستاگرام خود از خروج خود از ایران خبر داد. او بعد از تحمل 6 سال و 7 ماه حبس و چندین ماه زندگی مخفیانه در ایران به خاطر تشدید عوارض بیماری MS که در زندان با آن دچار شده بود و عدم امکان زندگی مخفیانه در ایران، تصمیم به ترک ایران گرفت و به کردستان عراق رفت. وی توانست بعد از 6 ماه به دلیل شرایطی که دولت کانادا سالانه برای فعالان حقوق بشر در نظر گرفته درخواست پناهندگی در این کشور بدهد که بعد از پذیرفتن این درخواست به کانادا سفر کرده و در آنجا پناهنده شود. وی جزئیات ترک ایران و سفر خود به کانادا را در صفحه اینستاگرام خود منتشر کرده است. در خبری کوتاه، طبق اطلاعات منتشر شده، امیر ارسلان اژدهاکش، کودک 15 ساله‌ای که در خیزش انقلابی در شیراز بازداشت شد و مورد شکنجه روحی و جسمی قرار گرفت، در سالگرد بازداشتش در 15 مهر ماه در پشت بام خانه خودکشی کرد. به گفته یک منبع نزدیک به خانواده، او به دلیل کابوس‌های شبانه نمی‌توانست بخوابد. علی مجتهدزاده، حقوقدان و وکیل دادگستری، چهارشنبه 3 آبان ماه در یادداشتی حکم صادر شده برای نیلوفر حامدی و الهه محمدی را منظومه ای از ایرادات حقوقی و قانونی خواند. به گفته او پخش فیلمی به نام خبرچین بدون توجه به دفاعیات این دو خبرنگار تاییدی بر ایرادهای پرشمار پرونده آنهاست. روز 3 مهر ماه صدا و سیمای جمهوری اسلامی فیلمی به نام خبرچین منتشر کرد. این فیلم با این ادعا که نیلوفر حامدی و الهه محمدی با شماری از رسانه ها، خبرنگاران خارج از کشور و برخی سازمان های بین المللی در ارتباط بودند، مدعی شد که این ارتباطات اسنادی
از همکاری آنان با دولت متخاصم است. سازمان اتحاد برای ایران که نامش در این فیلم مطرح شده، هر گونه ارتباط حرفه‌ای یا شخصی با الهه محمدی و نیلوفر حامدی را رد کرد. بر اساس این اطلاعیه، این خبرنگاران هرگز برای سازمان اتحاد برای ایران کار نکردند و هیچ پولی از این سازمان نگرفتند. در خبری کوتاه، اصغر سپهری، برادر فاطمه سپهری، زندانی سیاسی، خبر داد که او روز سوم آبان ماه از زندان وکیل آباد مشهد به بیمارستان قائم این شهر منتقل شده و در بخش مراقبت‌های ویژه بستری شده است. این زندانی سیاسی هفته گذشته در پی عمل جراحی قلب از منزل به زندان منتقل شده بود. منابع حقوق بشری خبر دادند که سامان یاسین، خواننده معترض، در زندان به خون ادراری دچار شده که حاکی از ابتلای به بیماری‌هایی است که نیاز به پیگیری پزشکی دارد. به گزارش سازمان حقوق بشر هنگا، وضعیت این ترانه‌سرای کرد اهل کرمانشاه بعد از گذشت بیش از یک سال بازداشت و شکنجه وخیم است. هنگا به نقل از یک منبع آگاه نزدیک به خانواده این خواننده معترض گزارش داده که با وجود خون ادراری و درد شدید در دفع ادرار، تا کنون از اعزام سامان یاسین به مراکز درمانی خارج از زندان جلوگیری شده است. از سوی دیگر، مقامات قضایی به دلایل نامعلوم روز دوشنبه اول آبان ماه جلسه رسیدگی به پرونده این هنرمند معترض برای سومین بار لغو کردند. گرانقدر اشوان، در این لحظه توجه شما را به پیام‌های بازرگانی جلب می‌کنم. سرشناس‌ترین وکیل جامعه ایرانی، دکتر کامران یدیدی، تصادفات اتومبیل، موتورسیکلت، صدمات بدنی، حمله حیوانات، زمین خوردگی. در امور تصادفات و صدمات شدید بدنی، کادر قدرتمند ما برگ برنده شما بر ضد شرکت‌های بیمه خواهد بود. فقط و فقط یک نام، دکتر کامران یدیدی. 818-999-99-99. معتبر، برا. شمایی که بیزینس رو در دوران سخت و طاقت فرسای کرونا حفظ کردید و حقوق تمام کارمندانتون رو به طور کامل پرداخت کردید، حالا نتیجه اون رو ببینید. دولت به شما در ازای هر کارمند 26,000 دلار پرداخت میکنه. بله، 26,000 دلار. آیا شما در زمان پندمیک باز بودین؟ و حقوق پرسنلتون رو پرداخت میکردین؟ بله، ما در زمان پندمیک باز بودیم و به همه کارمندان و کارگرامون حقوق پرداخت میکردیم و همه اونها روی پیرول بودن. فقط با تکس رزولوشن پلاس مشاغل خود را زنده و پویا نگه دارید. خدا رو شکر IRS از طریق ERC بابت هر کارمند و کارگر به ما تا مبلغ 26,000 دلار پرداخت کرد که ما ازشون خیلی متشکریم. 866-900-9001. پنیر پیکنیک تهیه شده در اتریش از شیر کاملا طبیعی، یکی از پرطرفدارترین محصولات کراجان می باشد. در هر سن و سالی که هستید، صبحانه، نهار و یا شام خود را با پنیر سالم و مقوی پیکنیک تکمیل تر کنید. پنیر پیکنیک را می توانید از تمام سوپرمارکت ها خریداری کنید. پنیر پیکنیک، بهترین بهترین ها. با ریسیورهای خود کلنجار نروید. جلباکس HD 500 کامل ترین و ساده ترین ریسیور اینترنتی بدون نیاز به دیش، با بیش از 800 کانال تلویزیونی به زبانهای فارسی، ارمنی، ترکی، دری، آشوری، آذری و کلیه رادیوهای فارسی زبان و بیش از 1,000,000 ساعت فیلم و سریال با وارانتی و قابل استفاده در سراسر جهان. برای سفارش با شماره 818-451-5678 همکنون تماس بگیرید. صدای شما در دادگاه مهم است. هموطن، شما برای حل مسائل قانونی و رسیدن به حقتان در دادگاه‌های ایران نیاز به وکلای جوان، پویا و خوشنام دارید. رفع مصادره املاک طبق اصل 49 قانون اساسی، کلیه دعاوی حقوقی، زمین و املاک و مستغلات، اخذ اجازه افک برای انتقال ارز از ایران و کلیه امور.
ابطال سند، ابطال قرارداد، اجرای ثبت، اختلافات ثبتی، اخذ و مطالبه اجرت المثل، ارث، الزام به تنظیم سند رسمی، انحصار وراثت، تخلیه املاک مشاعی، تفکیک، افراز و تقسیم، تنظیم قراردادها، چک، حضانت فرزند، خلعیت و تخلیه. وکلایی که آگاهی کامل از قوانین جدید ایران همراه با پشتوانه و تجربه پرونده های برنده را دارند. 24/7 lawyers 24 ساعته 7 روز هفته در خدمت شماست. شماره تماس 818-577-77-59. توجه شما را به ادامه خبرها جلب می کنم. احمد وحیدی وزیر کشور جمهوری اسلامی خواستار تشدید برخورد حقوقی و قضایی با افغانهایی شده که به طور غیرقانونی به ایران وارد می شوند. در حاشیه برگزاری جلسه هیئت دولت در روز چهارشنبه سوم آبان ماه، وزیر کشور به خبرنگاران گفت باید برخی از شرایط حقوقی و قضایی خود را تقویت کنیم تا با کسانی که به کشور خودشان بازگردانده می شوند اما مجدد به صورت غیرقانونی به ایران وارد می شوند برخورد شود. وحیدی افزود که در چند ماه اخیر بیشتر از 200,000 افغان به کشور خود بازگشتند اما برخی از آنها مجددا به ایران باز می گردند. به ضمن تاکید بر نیاز جمهوری اسلامی به سازوکار قانونی قوی تر برای عدم پذیرش مهاجران افغان، توصیه کرد که افغان ستیزی کار غلطی است. رئیس سازمان پیشگیری و مدیریت بحران شهر تهران میزان مقاومت این کلان شهر در برابر زلزله را بحرانی دانسته و رئیس پژوهشکده نظر هم با انتقاد از سیاست‌ها برای کاهش مخاطرات نسبت به مرگ 3 میلیون تن در صورت وقوع زلزله هشدار داده است. به نوشته روزنامه پیام ما چاپ تهران، علی نصیری رئیس سازمان پیشگیری و مدیریت بحران شهر تهران گفته است که نگرانی اصلی ما در خصوص وقوع زلزله عدم هماهنگی میان دستگاه‌های مسئول و بخشی نگری هاست، اینکه دستگاه‌های مسئول همه می‌خواهند رئیس باشند. و افزود که مطالعه جدیدی برای سنجش میزان آمادگی تهران در برابر زلزله انجام نشده که بشود دقیق گفت، اما مسلماً این آمادگی بالا نیست. علی نصیری روز 29 مهر ماه در گفتگو با وبسایت خبر آنلاین برآوردهای صورت گرفته در مورد تلفات زلزله احتمالی تهران را محرمانه اعلام کرد و گفته بود که در زلزله احتمالی تهران تا 3 روز مردم خودشان باید به داد خودشان برسند. رئیس پژوهشکده نظر در گفتگو با پیام ما سیاست‌های دولت جمهوری اسلامی و شهرداران تهران برای کاهش مخاطرات زلزله احتمالی را هم ناکارآمد دانسته و گفته بود 3 میلیون تن در معرض خطر زلزله پایتخت هستند. وزارت دفاع آمریکا پنتاگون روز سه‌شنبه اعلام کرد که یک گروهان از جنگنده‌های F-16 شاهین با هدف افزایش توانایی رزمی نیروهای آمریکایی برای دفاع از خود به منطقه فرماندهی مرکزی ایالات متحده سنتکام در خاورمیانه روانه شدند. بر اساس بیانیه پنتاگون این حرکت در پاسخ به حملات متعدد توسط گروه‌های شبه نظامی تحت حمایت جمهوری اسلامی به نیروهای آمریکایی بعد از حمله تروریستی حماس به اسرائیل در 7 اکتبر صورت می‌گیرد. همزمان وزارت دفاع آمریکا بر این باور است که این حملات توسط سپاه پاسداران انقلاب اسلامی و حکومت جمهوری اسلامی پشتیبانی می‌شوند و این خطر تشدید بیشتر حملات را هم به همراه دارد. علاوه بر استقرار جنگنده های F-16 شاهین، ایالات متحده گروه ضربتی ناب هواپیمابر USS آیزنهاور، پرتابگر موشک در ارتفاع بالا و گردان های ضد موشکی پاتریوت را هم به منطقه گسیل کرده است. کاخ سفید اعلام کرد که جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا و محمد بن سلمان ولیعهد عربستان سعودی روز سه‌شنبه درباره تلاش‌ها برای جلوگیری از گسترش درگیری میان اسرائیل و حماس گفتگو کردند.
بر اساس این اعلام بایدن و ولیعهد عربستان سعودی ضمن استقبال از ارسال کمک‌های بشردوستانه از مصر به غزه بر دسترسی پایدار غیر نظامیان به غذا، آب و کمک‌های پزشکی بیشتر تاکید کردند. دو رهبر همچنین از تلاش‌های جاری برای آزادی گروگان‌هایی که در اسارت حماس هستند استقبال کردند و خواستار آزادی فوری همه گروگان‌ها شدند و بر اهمیت تلاش برای صلح پایدار بین اسرائیل و فلسطینی‌ها به محض فروکش کردن بحران تاکید کردند. بر اساس اعلام کاخ سفید، سران ایالات متحده و عربستان سعودی در این گفتگوی تلفنی تصریح کردند که به زودی روند مذاکرات صلح میان اسرائیل و عربستان با میانجیگری آمریکا را پیگیری خواهند کرد. خبرگزاری آسوشیتد پرس اعلام کرد که تام امر نامزد جمهوری خواه روز سه‌شنبه به طور ناگهانی و ساعتی بعد از کسب نامزدی در نشست درون حزبی از تلاش برای تصدی عنوان ریاست مجلس نمایندگان انصراف داد. بر اساس این گزارش تام امر بعد از اینکه مشخص شد از حمایت کافی از سوی همکاران جمهوری خواه خود برای تصدی انصمام برخوردار نیست، از کاندیداتوری کنارگیری کرد. به سومین جمهوری خواهی است که از زمان برکناری کوین مکارتی به عنوان کاندیدای ریاست مجلس نمایندگان آمریکا انتخاب می شود، اما این مجلس همچنان بدون رئیس باقی مانده است. دولت آلمان امروز چهارشنبه سوم آبان ماه پیشنویس قانونی را امضا کرد که هدف آن تسریع روند اخراج پناهجویان در این کشور است. نانسی فایزر وزیر کشور آلمان با ارائه این لایحه قصد دارد تعداد اخراج هایی که در آخرین لحظه با شکست مواجه می شوند را کاهش بدهد. طبق قانون جدید مقامات مجاز خواهند بود برای جستجوی افرادی که قرار است اخراج شوند وارد اتاق اشخاص ثالث شوند و در برخی شرایط مقامات دیگر ملزم نیستند که اخراج را از قبل به پناهجویان اعلام کنند. همچنین حداکثر زمان بازداشت افراد قبل از خروج از 10 روز به 28 روز افزایش یافته است. یکی دیگر از اهداف دولت آلمان از این قانون سهولت اخراج اعضای سازمان‌های تبهکار در آینده است. از سوی دیگر به منظور کاهش فشار بر دستگاه اداری کشور، اقامت در آلمان در طول مراحل پناهندگی به جای 3 ماه فعلی به 6 ماه افزایش خواهد یافت. رادیوگرامشمن بعد از چند پیام بازرگانی با ما باشید. درست انتخاب کنید. هیدریلا گروپ، وکیل رسمی دادگاه‌های کالیفرنیا و نوادا. سامان هیدری و همکاران، متخصص و برترین در تصادفات و صدمات شدید بدنی. رایتشر، اوبر، لیفت، تراک و موتورسیکلت با کارنامه درخشان دریافت میلیون‌ها دلار خسارت از بیمه ها. دفاتر سامان هیدری، هیدری لا گروپ در شهرهای لس آنجلس، ایرواین، ساکرامنتو و لاس وگاس. 818-818-0707 hidarilagroup.com. بیژن جواهری نسل سوم از خانواده بزرگ جواهری در قلب بیورلی هیلز برای خرید فروش، تعویض و ارزیابی برای شرکت‌های بیمه در خدمت شماست. بیژن جواهری که نماینده رسمی سیتی آف بیورلی هیلز برای خرید جواهرات می باشد، این بار زیباترین جواهرات طلا و سکه را در شوروم خود در بیورلی هیلز به نمایش می گذارد. بیژن جواهری در جفریز جولری فقط با تعیین وقت قبلی پذیرای شماست. تلفن 310-278-84-85. اوج زیبایی و شکوه با بیژن جواهری. وست ساید مدیکال فارمسی در 11968 ویلشر بولوار در خدمت جامعه ایرانی. داروخانه وست ساید مدیکال به مدیریت دکتر سویل کاتوزی با همکاری تکنیسیان‌های مجرب و ارائه واکسن‌های روز. تحویل رایگان دارو به منازل شما در همه مناطق به خصوص بیورلی هیلز، ولی، وست الی و سانتا مونیکا.
دوشنبه تا جمعه 10 صبح تا 5 بعد از ظهر. تلفن 310-441-1200. داروهای گیاهی دکتر سهراب خوشبین نیز در وست ساید مدیکال فارمسی موجود است. شرکت طلوع عدالت املاک، منوچهر معتمر و همکاران با همیاری وکلای رسمی دادگستری و متخصصین املاک مصادره شده در ایران، دیگر نیاز به خروج از منزل و یا مراجعه به واشنگتن را ندارید. اخذ گذرنامه، تنظیم وکالتنامه فروش در 1 هفته، تنظیم صلح نامه، انحصار وراثت و مالیات بر ارث، تنظیم وکالتنامه‌های کلی و کاری، امور بانکی، صلح عمری، فقط در 1 هفته. دریافت حقوق بازنشستگی، ثبت ازدواج و طلاق ایرانی، اخذ شناسنامه و کارت ملی در اسرع وقت، اخذ مجوز افک و نقل و انتقال ارز به آمریکا. شرکت طلوع عدالت املاک. تلفن تماس 949-202-7288 949-202-7288. خبرها را دنبال می‌کنیم. روسیه میگوید توانسته ارتش اوکراین را خسته کند و بعد از 20 ماه درگیری فرصت‌های کمتری در اختیار دشمن خود قرار داده است. سرگئی شویگو وزیر دفاع روسیه امروز چهارشنبه در جریان سفرش به شرق روسیه در حالی این اظهارات امیدوارکننده را خطاب به سربازان خود مطرح می‌کرد که مدتی است هیچ یک از طرفین نتوانسته به دستاورد قابل توجهی در میدان جنگ دست یابد. شویگو همچنین در ادامه اظهارات خود گفت وضعیت امروز نشان می‌دهد که دشمن فرصت‌های کمتر و کمتری دارد و به لطف کارهای ارزشمند شما این فرصت‌ها همچنان کاهش خواهند یافت. هرچند در طول ماه‌های اخیر اتفاق مهمی در میدان جنگ رخ نداده، اما نیروهای روسی در ماه‌های ابتدای جنگ توانستند بخش‌های زیادی از اراضی اوکراین را به اشغال خود درآورند و عملیات‌های ضد حمله اوکراینی هم نتوانسته به نتیجه چندانی منتهی شود. رانگانه عجمند به پایان بخش خبر رسیدیم. سپاسگزارم از شما عزیزان که تا این لحظه با ما همراه بودید و تشکر میکنم از همکارم در اتاق فرمان آقای شهرتی. روزگار خوشی رو براتون آرزو میکنم.